به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. با درود خدمت شما مخاطبان عزیز، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. پیرامون کلیاتی از انسان و هویت در پادکست شماره 1 با شما صحبت کردم. عنوان پادکست شماره 1 بود انسان در جستجوی هویت. پادکست شماره 2 من که الان در خدمت شما هستم در ارتباط با Identity Crisis یا بحران هویت و همچنین The Power of Identity یا قدرت هویت است که امیدوارم دقایقی خدمت شما باشم و در این مورد با هم صحبت کنیم. و در بخش اول پیرامون کلیاتی از انسان و هویت با هم صحبت کردیم. به این نتیجه رسیدیم که تا زمانی که انسان پا به عرصه عشق و معرفت و اخلاق و عدالت و دانایی و دانش و خرد نگذاشته، از نظر زیستشناسی طبق توافق تمامی زیستشناسان معاصر در رده حیوانات قرار دارد. یعنی اینکه انسان یک موجود انیمالیستیک یا جانوری است که در درخت تنومند آفرینش در یکی از شاخه‌های تکاملی به شکل امروز ظاهر شده و با آن اشاره کردیم که انسان تیزهوش یا هوموساپینس میگویند. در دنبال اون مبحث امروز بیشتر میخوایم تمرکز کنیم بر روی هویت که یک کلمه کلیدی بسیار بسیار مهم است که نقش اساسی در تعالی نوع بشر داره. آدم شدن کلاً آغاز هویت یابی انسانه که انسان با تعریف هویت برای خودش میتونه از قالب حیوانی خارج بشه و به شکل یک موجود ارزشمند و قابل ستایش در صحنه فعالیت‌های اجتماعی ظاهر بشه. ما می‌بینیم که در عرصه اجتماعی چه حیوانات انسان نمایی وجود دارند که واقعاً طبق تعریف زیستشناسان در رده بعدی جانوران و حیوانات قرار می‌گیرند و برعکس انسان‌های بزرگواری داریم که در طول تاریخ خدمتگزار بشریت بودند، از عرفا و فلاسفه و از مخترعین و مکتشفین و عرض کنم هنرمندها و افرادی که به نوع بشریت هر کس به نوعی خدمت کردند. هویت کلاً مثل ریشه درخت عمل می‌کند، به این ترتیب که هرچه این ریشه اصیل‌تر، تنومندتر و قوی‌تر باشد، باعث می‌شود که گیاه یا درخت میوه بهتری بدهد و در مقابل باد و طوفان و سختی‌های طبیعت مقاومت بیشتری داشته باشد. و به قول ناصر خسرو قبادیانی میگوید که درخت تو گر بار دانش بگیرد به زیر آوری چرخ نیلوفری را. این هویت همین چنین به شکل یک قطب‌نما یا GPS عمل میکنه، به این معنی که شما از ابتدای تولد وارد یک رشد مادی و متریالیستیک میشید و در طول زمان در سنین 12 تا 18 سالگی هویت فرد در حال شکل گرفتن هست و انسان در اون زمان دچار یک نوع بحران هویتی است و میخواهد راه خودش رو پیدا بکنه و برای خودش یک هویت اجتماعی تعریف بکنه که بتونه شغل خودش رو در آینده تعریف بکنه، در چه رشته‌ای درس بخونه
چه مکتب سیاسی رو دنبال بکنه، چه مکتب دینی و الهی رو پیش رو داشته باشه و اینکه در چه رشته‌ای تحصیل بکنه، تمام اینها برمیگردن به تعریفی که یک انسان در مسیر رشد مادی خودش میبایستی تعریف بکنه تا بتونه راهش رو در عرصه هستی و زندگی ادامه بده. هویت از یک طرف مانند یک GPS و قطب نما عمل میکنه. همونطور که عرض کردم فرض میکنیم که شما یک مقصدی رو برای خودتون انتخاب میکنید. برای رسیدن به اون مقصد، مثلا برای رسیدن به تحصیلات عالیه و پزشک شدن یا در لباس یک نظامی خدمت کردن یا در لباس یک دانشمند در آزمایشگاه ها کار کردن و زحمت کشیدن، تمامی اینها احتیاج به تعریف یک هویت دارد. بدون هویت ادامه راه و طی مسیر برای فرد مشکل خواهد بود و طرف دچار بحران هویتی شده و سردرگم در عرصه زندگی سردرگم خواهد بود. نخواهد توانست که تصمیمات مقتضی بگیره، نخواهد توانست شغل خوبی برای خودش انتخاب کنه. هر روز به راهی می رود و برمیگردد. شما می بینید که هویت چه نقش مهمی در شکل دهی به زندگی انسان ها دارد و بحران هویت چه مشکلاتی رو می تواند برای انسان تولید بکند. ما می بینیم که بسیاری از جوانان ما دچار بحران هویتی هستند و خانواده ها در این میان نقش مهمی دارند که اونها رو کمک و راهنمایی بکنند. جوان ها از معلمانشون، از بزرگان خانواده، از والدین خودشون کمک بگیرن، از تجربیات اونها استفاده بکنن و برای خودشون یک هویتی تعریف کنن در عرصه های مختلف، مثل عرصه های ورزش، عرصه های هنری، عرض کنم که موسیقی، نقاشی، فیلمسازی و یا ادامه درس دادن در دانشگاه در رشته های مختلف. اینو خدمتتون عرض کنم که در بین دروس دانشگاهی یکی از رشته هایی که در آینده به شدت مورد توجه دانشمندان قرار خواهد گرفت و در حال حاضر هم مورد توجه هست، رشته زیست شناسی است. به خصوص رشته زیست شناسی ژنتیک و زیست شناسی مولکولی و همینطور سایر رشته های زیست شناسی. شما میبینید که یک حرکت کوچیک کووید 19 در طول سالهای 2019 و 2020 جهان رو به چه مسیری برد و میلیون ها نفر از عزیزان ما از بین رفتن و کشته شدند. بزنس ها آسیب دیدند، خانواده ها آسیب دیدند. همه اینها برمیگشت به یک ویروس کوچک. لیکن زندگی انسان ها در ارتباط با زیست شناسی هست و خواهد بود. علم پزشکی در ارتباط با ژنتیک و زیست شناسی مولکولی پیشرفت‌های عظیمی داشته، در حال حاضر هم داره و در آینده هم به نحو بسیار بسیار ارزشمندی ادامه خواهد داشت. لذا اگر بخوام به یک عبارت دیگری هویت رو تعریف کنم، هویت میتونه به شکل یک پازل بزرگ تعریف بشه که در این پازل بزرگ پازل های کوچک و مهره های کوچکتری وجود دارن که این
پازل بزرگ رو کامل میکنند. این پازل های کوچک هر کدوم نقش مؤثری در ایجاد هویت انسان دارند. مثلا عشق، مثل عدالتجویی، مثل اخلاق، مثل عرض کنم که معرفت، مثل آزادی خواهی و از این قبیل و خرد، که این مفاهیم وقتی در کنار یکدیگر قرار میگیرند یک فرایندی رو تعریف میکنند به نام هویت، که این هویت باعث میشود که انسان جلوه آدمیت پیدا بکند و خودش رو از جامعه حیوانی جدا کند، پا به عرصه معرفتی و رشد معنوی بگذارد. مهمتر از اون اینکه انسان هم دارای ابعاد مادی هست، هم دارای ابعاد متافیزیک یا معنوی است. بنابراین درسته در طول میلیاردها سال انسان به شکل امروزی شکل گرفته و از حدود 300,000 سال پیش انسان تیزهوش امروزی به نام هوموساپینس ظاهر شده است و این انسان تیزهوش مانند بسیاری دیگر از حیوانات تیزهوش در عرصه هستی مشغول زندگی هست، ولی اون انسان هایی که با پا به عرصه آدمیت گذاشتند آنها هستند که تاریخ تمدن بشری رو شکل دادند، مانند بسیاری از عرفا و دانشمندان و فلاسفه بزرگ غرب و شرق. و بدین ترتیب توصیه من به جوانان عزیزمون این هست که برای خودشان هویت تعریف بکنند، به دنبال الگوهای مناسب بگردند و متوجه باشند که انسان چه موجود ارزشمند و پرقدرتی است و اگر بتواند به خودآگاهی یا سلف اورننس برسد، به سلف کانشسنس، سلف اورننس یا خودآگاهی و خودشناسی برسد، مطمئنا صاحب اعتماد به نفس یا سلف کانفیدنس خواهد شد و خواهد توانست که در عرصه جامعه بدرخشد و پیش برود. ما باید در صحنه اجتماعی چرایی زندگی را بفهمیم. ما باید خودمان رو در حد متعالی بشناسیم. اگر خودمان را شناختیم، به ارزش‌ها و توانایی‌های خودمون پی بردیم، به راحتی اسیر بازی‌های دیگران نخواهیم شد. به آسانی خودمان را نخواهیم فروخت و می‌توانیم به خوبی از عهده مسائل زندگی بر بیاییم. به قول نیچه میگوید که اگر انسان به چرایی زندگی واقف بشود و معنا و مفهوم زندگی را بفهمد، با چگونگی آن کنار خواهد آمد و چگونگی آن را خواهد ساخت، خواهد توانست که آن را سر و سامان بدهد. کلاً با ارزشترین گوهر انسانیت از نقطه نظرهای مختلف تعریف شده. به طور مثال از نقطه نظر عرفانی گوهر انسانیت عشق است، از نقطه نظر اخلاقی گوهر انسانیت عدالت است، از نظر فلسفی خرد است، از نظر روانشناسی همدلی و درک درد دیگران هست. به این ترتیب به نظر می رسد که اون وجه آدمیت زمانی شکل می گیرد و متعالی می شود که همه این فاکتورهایی که خدمتتون عرض کردم در کنار یکدیگر
جمع بشود و بدین ترتیب انسان میتواند یک قدم از دنیای حیوانی جدا شده پا به عرصه آدمیت بگذارد، یعنی ارزش‌های او ظاهر بشود. اینجاست که میتوانیم بگوییم که این فرد اشرف مخلوقات است، چون با دانش، با عشق، با عدالت‌جویی، با آزاد طلبی، با معرفت و خرد میتواند دنیای زیبایی رو شکل بدهد و بسازد، همونطور که کرده است. شما میبینید انسان از یک طرف کره زمین به سمت دیگر پرواز میکند، از جو زمین خارج میشود، به کرات دیگر میرود، در عمق اقیانوس ها حرکت میکند، با زیر دریایی ها، در امور پزشکی، در امور عرض کنم که تکنولوژی، چه پیشرفت هایی در امور اقتصادی، در هنر و این قبیل مسائل واقعا شگفتی های آفریده که جای تحسین و تقدیر دارد. همه اینها امکان پذیر نخواهد بود مگر اینکه انسان اون هویت درونی که در طول میلیاردها سال شکل گرفته و ظرفیتش رو شکل گرفته و پتانسیلش در او وجود داره کشف کند و اون رو به منصه ظهور برسوند. این احتیاج به فهم و ادراک دارد، اینکه ما بفهمیم چه ارزش‌هایی در درون انسان هست. اگر فهمیدیم متعالی خواهیم شد، اگر نفهمیدیم در همون قالب حیوانی باقی خواهیم ماند و میبینید اون جنبه حیوانی چه فجایعی رو در کره زمین ایجاد کرده. فجایعی مانند آلودگی‌های محیط زیست، مانند جنگ‌های عرض کنم که بی سر و سامانی که انسان‌ها و بچه‌ها و خانواده‌ها رو به کشتن میدهد و ایرانی و خسارت به بار میاره و همچنین هوملسنس یا بی خانمانی، اعتیاد به مواد مخدر، اعتیاد به مشروبات الکلی و اعتیاد به انواع و اقسام چیزهای ناخوشایند، همه اینها به خاطر نداشتن یک هویت با ارزش و قوی در وجود انسان هست. اگر انسان ها بتوانند الگوی شخصیتی برای خودشان تعریف کنند و به دنبال هویت باشند، هویت ارزشمند، نه هویت مخربه که باعث بزهکاری می شود. برعکس، هویت هایی که طبق تعریف جامعه، طبق قوانین و عرف ارزشمند است و قابل ستایش است. اگر بتواند چنین کاری رو بکند، پا به عرصه موفقیت گذاشته و در واقع چرایی این دنیا همین هست. تعریف چرایی این دنیا هست که ما انسان ها پا از عرصه حیوانی بیرون گذاشته و خودمان را متعالی بکنیم و در این دوره کوتاه زندگی و مراحل تکامل معنوی رو هم طی بکنیم تا بتوانیم یک انسان ارزشمند و ماندگار در صحنه هستی بشویم. این چرایی زندگی است و این نهایت و غایت هدفمندی زندگی است که ما خودمان را از دنیای حیوانی جدا ساخته وارد دنیای معرفتی و جان آدمی بکنیم، دنیای آدمیت که دنیای تولید است و هنر است و عشق است و معرفت است و زیبایی است و همه چی در اون قابل تعریف است.
معیار سنجش این خوبی ها و بدی ها در انسان وجدان است. وجدان یا کانشنس در انگلیسی یک معیاری است که در جان آدمی به ودیعه گذاشته شده و اون یک میزان یا ترازو هست که به ما کمک میکند که تشخیص بدیم که آیا کاری که میکنیم کار با ارزشی است یا کار نادرست و ناصحیح هست. این وجدان باید بیدار باشد در وجود انسان و به عنوان یک سنجشگر درونی اخلاقیات ما رو تعریف می کند. عدالت را برای ما میسر و روشن می کند. علمی ترین و منطقی ترین فرایند آفرینش انسان بر اساس شواهد علمی به این شرح است که طبق نظریه تکامل انسان در مسیر هدایت دو امکان رو داشته است. یک، مسیر تکامل شانسی یا به عبارتی نچرالیستیک اِوولوشن که در اون فقط تصادف نقش داشته است و دیگری تکامل هدایت شده یا تئیستیک اِوولوشن. تئیستیک اِوولوشن یعنی در مسیر تکامل یک طرح، یک در واقع خرد و یک دیزاین در کار بوده است و از ابتدا مشخص بوده است که این فرایند نتیجهش چه خواهد بود. اما در سیستم نچرالیستیک یا تکامل طبیعی همه چیز بر اساس تصادف تعریف شده است و در این نچرالیستیک اِوولوشن کاملا قابل فهم است. از نظر من که یک زیست شناس هستم این بسیار قابل فهم است، ولی چند نکته کلیدی دارد. این که ژن ها در بدن انسان موتیشن یا جهش پیدا می کنند یک امر بدیهی است. همیشه هم جهش ژن ها در جهت مثبت و تکامل و رو به رشد نیست، بلکه در جهت های معکوس هم جهش صورت می گیرد. منتها اون چیز که منطقی به نظر می رسد این است که اون ژن هایی که جهش نامناسب داشتند و نتوانستند خودشون رو با محیط اطراف خودشون وفق بدهند کم کم از عرصه هستی به دور ماندن و حذف شدند. اونهایی که توانستند بر اساس محیط طبیعی خود قابلیت هماهنگی و در واقع بقا داشتند اونها ماندند و کم کم چرخه هستی رو سیر کردند. بنابراین این نوع حرکت در دل طبیعت رو ما بهش میگیم natural selection، یعنی خوبها میمانند بدها از بین میروند. این یک امر طبیعی و قابل قبول و قابل ادراک و قابل فهم است. در حال حاضر ما در همین زمان فعلی در قرن 21 دانشمندانی داریم که در عرصه ژنتیک و زیستشناسی تکاملی کارهای بسیار بزرگی کرده‌اند. من جمله فرانسیس کالینز نویسنده کتاب The Language of God یا زبان خدا که من توصیه میکنم این کتاب را بخوانید. بسیار بسیار کتاب با ارزش و مهمی است، چرا که توسط یک انسان در واقع سخنگو یا فقط یک نویسنده معمولی نوشته نشده. این فرانسیس کالینز
در واقع دانشمند زیستشناس و دارای درجه دکترای MD هست از دانشگاه نورث کارولاینا و همچنین دارای درجه PhD هست در رشته ژنتیک و ایشون سال به مدت 15 سال رهبر گروه بین المللی در واقع پروژه ترتیبات ژنتیکی در مولکول DNA انسان بوده. یعنی ترتیبات ژنتیک رو بر روی مولکول DNA انسان کاملا بررسی کرده و اون رو کشف کردند. این ترتیبات ژنتیکی بسیار حائز اهمیته. ترتیبات ژنتیکی باعث می شوند که یه سری از ژن‌ها خواص خودشون رو ظاهر کنند یا ظاهر نکنند. به همین دلیل هست که بسیاری از انسان‌ها علیرغم داشتن ژن‌های خاص، اون ژن‌ها هیچ وقت غالب نشدند، یعنی دامیننت نشدند، به ظهور نرسیدند. دلیلش نوع ترتیب ژن‌ها و نوع قرار گرفتن آنها در پس یکدیگر است. به این معنا یک مثال ساده بزنم، مثلا در خانم ها از 100 نفر یه تعداد محدودی هستن که اگر ژنتیک اونها رو بررسی کنیم در هر سلول دارای ژن‌های زنانه هستند، ولی تعدادی از خانم ها از 100 نفر هستند که حالا عدد دقیقش رو نمیگم خدمتتون و دلیل هم دارم برای اون، لکن وقتی ژنتیک سلولی اونها رو بررسی میکنیم میبینیم که ژنتیک آنها ژن مردانه است، ولی ترتیب قرار گرفتن ژن‌ها به گونه‌ای بوده که اون صفات مردانه ظاهر نشده و فرد دارای صفات زنانه است. حتی ازدواج هم میکند، در بعضی مواقع موارد نادر هم حتی بچه دار می شود. منظور من از گفتن این است که ما انسان‌هایی داریم که از نظر ژنتیکی سلول‌های آنها، تمام پیکره آنها ماده هست، ولی ظاهر فیزیکی آنها نر هست. یعنی از نظر فیزیکی مرد نشون میدن، ولی از نظر ژنتیکی تمام سلول‌ها ژن زنانه دارند، یا برعکس تمام سلول‌ها ژن مردانه دارند و فرد در واقع خواص زنانه نشان میدهد، ظاهر زنانه دارد. این در هر دو جنس اتفاق میافتد. بنابراین دلیل این که مثال رو برای شما زدم که این بود که فرانسیس کالینز، این دانشمند آمریکایی، از سال 1993 تا 2008 مشغول به رهبری این تیم بین المللی بود و بالاخره این مشکل بزرگ رو حل کرد و پی به ترتیب قرار گرفتن ژن‌ها بر روی DNA انسان شد که این یک کار بسیار بسیار ارزشمند بود. از سال 2009 هم این دانشمند بزرگوار در رهبری NIH یا National Institute of Health آمریکا رو به عهده داشت و این کار شوخی نیست. هر کسی نمیتونه در رأس این ارگانیزیشن فدرال بزرگ قرار بگیره و این در واقع انستیتوی ملی سلامتی آمریکا رو مدیریت بکنه. این فرد در کتاب خودش به نام The Language of God، زبان خدا،
به نحو بسیار بسیار خردمندانه‌ای نظر خودش رو راجع به تکامل انسان بیان میکنه که نظر او به نظر من بسیار متعالی و منطقی به نظر میرسه. یعنی من هم نظرم مثل نظر ایشون است. به عنوان یک زیست شناس وقتی که وارد کهکشان درون انسان میشویم و عظمت درون انسان رو میبینیم، به لایه‌های درونی سفر میکنیم، از مغز و قلب و چشم و گوش و معده و ریه و بقیه و ارگان‌های حیاتی انسان چه عظمتی در درون آن میبینیم، مطمئن میشیم که این عظمت و این کهکشان عرض کنم که تصادفی نمیتونه به وجود اومده باشه. دونه بدون سلول های بدن انسان همه تخصصی هستند، همه کارآزموده هستند، همه به تعهد و وظیفه های خودشون عمل میکنند که در خارج پیکره‌ای به نام آدم به وجود بیاید که این آدم بتواند یک سیر تکامل معنوی رو بگذراند و پشت سر بگذارد و زندگی ابدی را در پیش بگیرد. البته من نمیخوام به شکل انتخابی فقط آرای مثبت رو خدمت شما ارائه بدم. دانشمندانی هم هستن مانند ریچارد داکینز انگلیسی که الان هم هست، در سال 1941 متولد شد. با همین فرانسیس کالینز هم معاصر بود، اتفاقا با هم مناظره هم داشتند. اون آقای ریچارد داکینز یک انسان ملحد است، انسان خدا نشناس است و به اتکاء قوانین زیستشناسی تکاملی خدا را رد می کند و می گوید که تکامل احتیاج به خدا ندارد. این حرف کاملا درست است و تکامل یک ابزار و یک وسیله هست که طبق قوانین طبیعی این سلسله تکاملی شکل میگیرد. من با این نظر کاملا موافقم، اما به عنوان یک زیستشناس از ریزنینگ ایشون تعجب میکنم که چگونه اینجا یک دیسکریپنسی یا اختلاف وجود داره و اون اینه که هیچ زیستشناسی با نظریه تکامل مخالفت ندارد. مهم نتیجه گیری از این قضیه هست. اولا امروز من اینو با اطمینان کامل میدم، حاضر به مناظره هم هستم با هر زیستشناسی که آمادگی داشته باشه خدمتون عرض بکنم که تا به حال هیچ کس نتوانسته است در مورد اولین سلول ظاهر شده در دل طبیعت صحبت کند که اون سلول چگونه به وجود آمده است. هنوز علم نتوانسته است این را ثابت بکند که اون سلول اولیه که بر اساس تکامل به موجودات امروزی ختم شده است چگونه به وجود آمده است. هنوز فرایند تشکیل سلول اولیه کشف و پیدا نشده است. هیچ کس نمیتواند راجع به اون صحبت کند. راجع به شکلگیری یک اسید آمینه یا یک باز یا یک مولکول ساده می شود صحبت کرد، ولی وقتی ما راجع به یک سلول صحبت می کنیم انگار که از همون ابتدا راجع به یک پیکره پیچیده صحبت می کنیم. سلول خودش یک کهکشان است. وقتی به سلول نگاه علمی میکنیم و در واقع نگاه و
نظر علمی به سلول میکنیم میبینیم که چه عظمتی داره، چه پیچیدگی هایی در دیواره سلولی هست، چه پیچیدگی هایی در سیتوپلاسم سلولی هست، چه پیچیدگی هایی در عرض کنم که مایتوکندری های داخل سیتوپلاسم هست. این مایتوکندری ها خودشون دارای یک ساختمان بسیار پیچیده هستند، دی ان ای مخصوص خودشون را دارن. اون دی ان ای خودش از یک ساختمان شگفت انگیز تشکیل شده هست. بعد میریم به سمت نوکلئول، به سمت هسته، به سمت نوکلئوس، بعد به سمت آر ان ای، به سمت دی ان ای. بعد از در قسمت دی ان ای میپردازیم به ساختمان عرض کنم که مولکول هایی که در واقع یعنی موادی که در واقع ژن ها رو به وجود آوردن. تعداد ژن های بسیار زیادی که بر روی چرخه پیچشی مولکول دی ان قرار گرفتن و خواص حیاتی رو به اون باکتری میدن. یک اقیانوس است. باکتری یا یک تک سلول خودش یک اقیانوس از علم و دانش است. چگونه می شود که از یک محیط بیجان عرض کنم که مادی، خاک و آب، یک چنین موجود شگفت‌انگیزی شکل بگیرد؟ برفرض هم اگر شکل بگیرد، انتخاب طبیعی و سیستم اِوولوشن یا تکامل یا فرگشت یک ابزار است. مثل اینکه یک نویسنده‌ای از دستور زبان استفاده می کند برای نوشتن کتاب. هیچ وقت نمیشه جای فعل و فاعل رو عوض کرد، جای فعل و فاعل و مفعول رو با هم دیگه عوض کنید. در نوشتن جملات یک کتاب شما باید قوانین دستور زبان رو چه کار بکنید؟ مراعات بکنید که جملات دارای معنا و مفهوم بشن. این دستور زبان توسط یک عالم، یک کارشناس زبان و ادبیات نوشته شده تا و دیگران یاد گرفتند تا بتوانند به زبان قابل فهم مطلبی را ادا بکنند و یا کتاب بنویسند. آفریدگار جهان هستی هم از همین ابزار و وسایل که قوانین فیزیک و قوانین شیمی و قوانین عرض کنم که تکامل هست در عرصه طبیعت استفاده میکنند. چرا که بین این در درخت تنومند تکامل خواسته شده که حیوانات با همدیگه قرابت داشته باشند، موجودات با همدیگه قرابت داشته باشند، با همدیگه را بفهمند، درک بکنند، با همدیگه بتوانند زندگی مسالمت آمیز و مشارکتی داشته باشند. این قضیه پیچیده‌ای نیست، ولی اینکه ما بیایم از این قوانین سوء استفاده بکنیم و بگیم چون این قوانین وجود دارد پس آفریدگاری نیست. مثل اینکه بگیم این کتاب با دستور زبان فارسی نوشته شده ولی نویسنده ندارد. همچین چیزی نیست. اون نویسنده هست که دستور زبان را به کار میگیرد به عنوان یک ابزار و یک کتاب رمان را می نویسد، یک کتاب فلسفی و علمی را می نویسد. نویسنده هست که کار اصلی را انجام می دهد. اون طرح و دیزاین و در واقع طرح اصلی رو ابتدا فکر می کند، اندیشه می کند و بعد به ظهور می رساند. خلقت انسان هم به همین ترتیبه. من به عنوان یک زیستشناس به هیچ وجه مخالفتی نمیتوانم با تکامل
بیولوژیک موجودات زنده داشته باشم. این قابل بحث است، قابل بررسی، ثابت هم شده است که موجودات تماما در عرصه هستی در حال تکامل هستند. در حال تکامل نه که به شکل مستقیم پیش می روند، بلکه جهش های ژنتیکی هم جهت منفی دارد هم جهت مثبت دارد. منتها جهش های منفی از بین می روند، جهش های مثبت پیش می روند. به همین ترتیب است که موجودات زنده توانستند روز به روز رشد بکنند و در سطح کره زمین به حیات و هستی خودشون ادامه بدهند. در این میان یک موجودی به نام انسان یا انسان هوموساپینز یا انسان تیزهوش به وجود آمده است که یک شانسی برای او فراهم شده، یک هدیه‌ای برای او فراهم شده، امکانی در اختیار او گذاشته شده است به نام خرد که این خرد نجات بخش انسان از تاریکی های زندگی حیوانی بوده است و او را به عرصه آدمیت و رشد و تعالی معنوی میرساند. در اونجا هست که عشق ظاهر می شود، هنر ظاهر می شود، اخلاق ظاهر می شود، عدالتجویی و آزادی طلبی ظاهر می شود، کمک به هم نوع، ایثار و فداکاری ظاهر می شود. و گاهی اوقات من یادم در کلاس های درس دانشگاه تهران با استاد بحث می کردیم، خیلی مثلا می گفتم فرق انسان با حیوانات چیست. خب اگه ما نگاه این افکار انتزاعی رو کنار بگذاریم، واقعا فرقی بین انسان و حیوان وجود ندارد و اون روز تماما در حال کش و قوس بودیم که بخواهیم تعریف کنیم که انسان چه فرقی با حیوان دارد. مثلا می گفتیم که انسان صحبت می کند، متکلم است، می نویسد. خب حیوانات هم متکلم هستن، حرف می زنن، با خودشون زبان دارن. در آینده بسیار نزدیک انسان خواهد توانست توسط AI حرف حیوانات را بفهمد و با آنها صحبت کند. این یک چیز پیش پا افتاده است. این کار شدن نیست. بسیاری از نشدنی ها در همین 100 سال گذشته به شدن ها تبدیل شده است. بنابراین این که ما بگوییم انسان صحبت می کند یا موجود ناطق است، این فرق بین انسان و حیوان اشتباهه. اون چیزی که واقعا وجه تمایز انسان هست که کمتر بهش اشاره می شود، اون چیز افکار انتزاعی است که از جان آدمیت نشأت می گیرد. افکار انتزاعی مانند درک معنای بی‌نهایت، درک معنای زمان، درک معنای مکان، درک معنای اتم، درک معنای فوتون، درک معنای نور و حرکت امواج، درک معنای الکترومگنتیک، درک معنای الکتریسیته. اینها قسمت های مادیش بود. درک معنای کوانتوم، درک معنای الکترون، پروتون و کوارک ها و ادراکات بسیار مهم دیگر که هیچ کدوم این ادراکات در جهان حیوانی وجود ندارد. مختص به انسان متعالی است که پا به عرصه فکر و اندیشه میگذارد. آن چیزی که انسان را میتواند به مرتبه تعالی رسانده و اون رو در رده آدمی قرار بدهد فکر و اندیشه هست. فکر و اندیشه که فرایند آن خرد است.
همان گونه که فردوسی بزرگوار میگوید به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذارد. در شروع پادکست ها من واقعا حیفم میاد که اینو تکرار نکنم. بعضی از دوستان میگوین چند بار این میخوای تکرار کنی و تا آخر عمرم اینو تکرار بکنیم به نظر من یادآور ارزش و مقام انسان است. وجه تمایز انسان با حیوان. خرد منبع و منشأ خرد تفکر و اندیشه است و این در تمام انسان‌ها به ودیعه گذاشته شده است. اگر ما یه مقدار با خودمان خلوت کنیم، فکر کنیم، بیاندیشیم، نظر علمی به پیرامون خودمون بکنیم، به گلها، به برگ درختان، به محیط طبیعی، به آسمان و زمین و غیره و نگاه علمی و نگاه عرض کنم که معرفتی به هم خودمون و به اطراف خودمون داشته باشیم، پیروز نهایی ما هستیم. این نکته بسیار مهمه و به همین دلیل من تصمیم گرفتم که در ویدیو پادکست های آینده با هم سر بزنیم به کهکشان درون. سر بزنیم به کهکشان درون انسان. ما اگر خودمان را بشناسیم یک نور حقیقت در وجود ما روشن می شود. نوری که به ما انرژی میده، نوری که به ما هدف میده، نوری که به ما امید میده، نوری که به ما عرض کنم که چرایی دنیا رو نشون میده. و همه اینها سوالات بسیار مهمی است که اگه ما به اونها دست بیابیم پیروز و سرافراز این مسیر زندگی رو طی خواهیم کرد و زندگی ابدی خودمون رو ادامه خواهیم داد. وقتی راجع به زندگی ابدی صحبت میکنم دلیلش این است که ما به عنوان یک موجود متریالیستی و مادی بدیهی است طبق قوانین فیزیک و متافیزیک سرشار از انرژی هستیم. ماده یعنی انرژی. بر طبق اصل بقای انرژی و اینکه انرژی کانزرویشن لا یا اصل بقای انرژی هرگز از بین نمی رود. انرژی یا ترانسفر می شود یا ترانسفورم می شود. انسان وقتی به مرحله جان دادن می رسد و به عبارت پزشکی می میرد جان تخلیه می شود. اون همان انرژی است که من راجع به جان آدمیت در مورد اون با شما صحبت کردم. می توانیم در این زمینه در ویدیو پادکست های آینده بیشتر با هم صحبت کنیم. اگر کامنتی داشتید، اگر سوالی داشتید از طریق ویدیو و از طریق کامنت میتونید با من در میون بگذارید. سایر دوستان و همکاران زیست شناسمون اگر انتقادی دارن، اگر نظری دارن، بنده با کمال میل از صمیم قلب شنونده هستم. و در رشته زیست شناسی شما میدونید هیچ چیز به اون شکل قطعی نیست و حساب احتمالات درش بسیار نقش داره و من گوش شنوا دارم و حاضرم که صحبت‌های شما همکاران عزیز را هم بشنوم. تشکرم میکنم که شما این وقت با ارزش خودتون رو گذاشتید، صحبت‌های من رو گوش کردید. به دوستان عزیز پیشنهاد میکنم که ویدیو پادکست های آینده منو دنبال بکنند. ما میخوایم یک سفر علمی به کهکشان درون انسان
بریم که بسیار شگفت‌انگیز، بسیار معجزه وار هست و واقعا یک دنیای جدیدی رو در مقابل ما باز می کند که ما به کمک اون می توانیم به خودشناسی و به خودآگاهی برسیم که این به ما کمک می کند که هویت واقعی و انسانی خودمون رو پیدا بکنیم. بحران هویتی امروز متاسفانه جوامع بشری رو مورد تهدید خودش قرار داده. میبینیم که ازدواج هایی که صورت میگیرن درصد بسیاری از اونها به طلاق ختم میشن. کسانی که سر کار میروند هی شغل عوض میکنند، جوانان نمیدانند چه رشته‌ای رو درس بخونند، چه کاری رو در پیش بگیرند، چه در واقع ایدئولوژی رو برای زندگی خودشون، چه لایف استایلی رو برای خودشون تعریف بکنند و اینها دچار سردرگمی و دچار پریشانی، افسردگی و انزایتی میشن. یک راه حل بسیار بسیار مفید در این ارتباط وجود دارد که خانواده ها کمک بکنند که جوانان ما با تحقیق و تفحص اون هویت ارزشمند خودشون رو پیدا کنند و برای خودشون یک هویت تعریف کنند. هویت تعریف کنند یعنی اینکه فکر بکنن، اندیشه بکنن، تحلیل بکنن، مطالعه بکنن که چه رشته تحصیلی میتونه بیشتر مورد توجه و علاقه اونها باشه، چه کاری رو بیشتر علاقه دارن در پیش بگیرند. فقط یک کار نیست، فقط یک رشته علمی نیست، فقط یک عرض کنم که ایدئولوژی نیست. انسان باید یک نگاه کلنگر یا هولیستیک به پیرامون خودش داشته باشد. ما نمیتونیم فقط فیزیکدان باشیم، این غلط است. ما نمیتونیم فقط یک پزشک باشیم، اشتباه است. ما نمیتونیم فقط یک مهندس آب و فاضلاب باشیم، این یک اشتباه است. نگاه ما به اطراف خودمون، ضمن که اون بخش علمی بسیار محترم هست، ولی انسان یک موجود مولتی فانکشنال یا چند بعدی است. باید یک نگاه هولیستیک یا جامع گرا داشته باشد تا بتواند مشکلات خودش را حل بکند. این جامع نگری یعنی اینکه فیزیک بداند، هنر بداند، موسیقی بلد باشد، شعر بخواند، عشق ورزی بلد باشد، عرض کنم که شیمی بداند، فیزیک بداند. لازم نیست در همه اینها PhD داشته باشد. یک تفکر و اندیشه خرد ورزانه در هر کدوم از این زمینه‌ها در مجموع به ما یک نگاه هولیستیک یا جامع نگر می‌دهد که بسیار بسیار مفید است. مسائل زیادی رو ما با این نگاه می‌توانیم حل کنیم، ولی یک انسان یک بعدی می‌تواند سقوط بکند، می‌تواند دچار پریشانی شود. ما باید با موسیقی آشنا باشیم، با هنر آشنا باشیم، لایف استایل خوب داشته باشیم، با ورزش آشنا باشیم، با عرض کنم که ادبیات و تاریخ و جغرافیایی که در اون زندگی میکنیم آشنا باشیم. نگاه علمی نسبت به پیرامون خودمون داشته باشیم، چیزی که میخوریم بهش نگاه و نظر بکنیم، غذایی رو که میخوریم بهش نگاه علمی داشته باشیم، مراقب حرف زدنمون باشیم، مراقب شنیده هامون باشیم، مراقب اندیشه هامون باشیم، مراقب نیت خودمون باشیم. در مجموع این فرایندها
باعث می شود که کم کم تمرین بکنیم که یک انسان متعالی مفید برای خود و برای جامعه خودمون باشیم. در نهایت دوست دارم اینو تکرار کنم که یار بی پرده از در و دیوار در تجلی است یا اولوالابصار. اولوالابصار یعنی کسایی که چشم دارن ببینند. بعضی ها چشم دارند ولی نمیبینند. چشم را بر پیرامون خود بستند. مثل آدم های نابینا هیچ برداشتی از پیرامون خود ندارند. گرچه آدم های نابینا از طریق گوش و ادراک های درونی بسیار گاهی اوقات بهتر از ما میبینند. منظور من این دیدن است. یار بی پرده از در و دیوار در تجلی است یا اولوالابصار. شمع جویی و آفتاب بلند، روز بس روشن و تو در شب تار. شود آسان ز عشق کاری چند، که بود نزد عقل بس دشوار. خدا نگهدار شما تا اپیزود بعدی.